برادران عزیز، خواهران عزیز، قدر این ماه رمضانی که الان توشیم اینه بدانیم. هزاران هزار ماه رمضان در طول تاریخ آمده و رفته. هزاران هزار ماه رمضانی خواهد آمد که من و شما نیستیم در اون ماه رمضان. حالا در بین این میلیاردها ماه رمضان تاریخ یه چند تا چند ده تاش ما در اونها هستیم. توفیق ما داده شده 20 تا 30 تا 50 تا 60 تا ماه رمضان رو از دوره تکلیف تا آخر عمرمون این تعداد ماه رمضان رو در بین این مجموعه ماه رمضان‌های تاریخ ما داشته باشیم. میخواه همینا رو قدر بدونیم. پارسال در همین ماه رمضان کسانی بودن از دوستان ما، از نزدیکان ما، امسال نیستن. نمیدونیم سال دیگه کدام از ما خواهیم بود کدام نخواهیم بود. این ماه رمضان رو قدر بدانیم. ماه استغفار، ماه توبه است، ماه تذکر، ماه توجه به خدای متعال، ماه عبادت، ماه گریه است، ماه دل بستن به معنویات.